کلم، امیدوارم که خوب باشین. امروز میخوام یه مربای توت فرنگی کاملا متفاوت رو آموزش بدم که فوق العاده سالم، خوشمزه هستش که با دانه های چیا درست میکنیم. توی این مربا اصلا از شکر استفاده نکردم و این توت فرنگی هم که میبینید دیگه آخر تابستون بود و یه مقدار توت فرنگی خریده بودیم، بعضیاش که دیگه داشت خراب میشد رو من جدا کردم که باهاش مربا درست کنم. برای همین تعداد کمی رو من جدا کردم چون کسی تو خونه ما مربا نمیخوره، فقط خودم میخورم و گفتم که اینو درست کنم بدون شکر که سالم باشه. توی درست کردن این مربا از دونه های چیا استفاده میکنیم که خیلی خیلی سالم ترش میکنه. دونه های چیا فوق العاده برای بدن مفیده، هم باعث لاغری میشه، هم پروتئین خوبی داره و قدرت خیلی زیادی به بدن میده. اگه ویدیوی چیا منو ندیدین اینجا میتونید کلیک کنید، قسمت بالای ویدیو یا توضیحات ویدیو رو میتونید ببینید و یه ویدیو در رابطه با لاغر کردن با دونه های چیا گذاشتم که میتونید اونو ببینید. مقداری که توی دونه های چیا توی مربا میخوایم استفاده کنیم بستگی به سلیقه خودتون داره. من انقدر دوست داشتم ولی شما میتونید بیشتر یا کمتر هم استفاده کنید، بستگی به سلیقتون داره. من چون از کرانچی بودن چیا خوشم میاد یه مقدار بیشتر استفاده کردم. لطفا مواد لازم رو به قسمت توضیحات ویدیو زیر این ویدیو مراجعه بکنید و کل مواد لازم رو میتونید ببینید. زیر این ویدیو رو باز بکنید، توضیحات و تمام اطلاعات و خیلی چیزهای بیشتری میتونید تو قسمت توضیحات ویدیو ببینید. بریم که این مربای خوشمزه رو با هم درست کنیم. خب توی قابلمه کوچیک دوستان توت فرنگی ها رو من اضافه میکنم. حرارت رو ملایم میذاریم، درش رو میبندم، میذارم که توت فرنگی هم آب بندازه. یادم رفت چوب اینو بکنم. میذاریم که توت فرنگی ها با حرارت آب بندازه و یه مقدار حالت شلی پیدا بکنه. دوستان هر چند وقت یه بار اینو هم بزنید که ته نگیره، خیلی مهمه. حرارت هم کم کنید که اگر خیلی زیاد بود ته نگیره. این گاز من خیلی قویه، ممکنه چیز بشه، باز بشه ته بگیره. حرارت رو کاملا کم بکنید و اجازه بدید که اینا آب بندازن. هم زدن خیلی مهمه، فراموش نکنید. همونطور که میبینید حسابی آب انداخته. اجازه بدید یک کم دیگه، حدود 5 دقیقه دیگه اینا بجوشه تا یه مقدار شلتر و نرمتر بشه توت فرنگیامون. خب این حسابی آبش در اومده دوستان، توت فرنگی‌ها و نرم شده. توی این مرحله دیگه میل خودتون هست که چقدر توت فرنگیتون مرباش میخواین شل باشه یا چقدر منسجم باشه. اگر دوست دارین مرباتون خیلی سفت‌تر و منسجم‌تر در بیاد بذارید یه مقدار بیشتر آب این کشیده بشه. اگر نه دوست دارین مرباتون شل و آبکی تر باشه اینو زودتر از روی حرارت بردارید. کاملا سلیقه‌ای هستش. من اجازه میدم یک مقدار بیشتر این بجوشه، یکم از آبش بیشتر کشیده بشه که زیاد آبکی نشه این مربا. خب از نظر من این مربا اوکی هستش. در این مرحله مربا رو از روی حرارت برمیداریم. اگه دوست دارین مرباتون یه مقدار ریزتر و تیکه‌ای تر باشه میتونید با این مشر در واقع مقداری لهترش بکنید. اگه بیشتر تیکه‌ای دوست دارین، یعنی تیکه‌های بزرگتر دوست دارین، میتونید همون جوری نگه دارین. کاملا سلیقه‌ایه. من یه مقدار اینو له میکنم. برای شیرین شدن این مربا بعد از اینکه از روی حرارت برش میداریم مقداری طبق ذائقه عسل بهش اضافه میکنیم. شما میتونید تیست بکنید، اگر کم شیرین دوست دارین، اگه شیرین بیشتر دوست دارین، هر جور به همون مقدار میتونید عسل اضافه کنید. من مقداری بهش عسل اضافه میکنم. و در این مرحله ما دونه های چیامونو میریزیم.
1 قاشق غذاخوری فکر میکنم کافی هستش. من 1.5 قاشق غذاخوری گرفته بودم ولی 1 قاشق غذاخوری مردن ایناف هستش. کاملا مخلوط بکنید و اجازه بدید که توی فضای محیط این مربا کاملا خنک بشه. دوستان وقتی این مربا خنک میشه کاملا منسجمتر و غلیظتر میشه و این دونه های چیا کاملا به مربا کشیده میشن و به قولی نمدار میشن و سایزشون بیشتر میشه و کاملا شما میتونید بعد از خنک شدن غلظت این مربا رو ببینید. برای همین توصیه میکنم خیلی مرباتون رو غلیظ از روی حرارت بر ندارین، چون وقتی چیا رو اضافه میکنیم و خنک‌تر میشه خیلی غلیظتر میشه. دوستان چیزی که میخواستم اضافه کنم این که اگر وگان هستید و نمیخواید از عسل استفاده بکنید برای تهیه این مربا، میتونید از میپل سیروپ استفاده بکنید، شیره میپل استفاده بکنید، یا میتونید از شیره خرما استفاده بکنید، یا شیره انگور میتونید بهش بزنید اگر میخواین شکر نزنید. خب ما اینو میذاریم کاملا خنک بشه و بعد میایم سراغش. خب دوستان مربا کاملا سرد شده، میبینید که چقدر مربا غلیظتر شده و از این هم غلیظتر میشه وقتی توی یخچال بره، از این هم بیشتر غلیظتر میشه. حالا مربا رو ما منتقل میکنیم به ظرف مورد نظرمون و میذاریمش توی یخچال و به راحتی میتونید ازش استفاده بکنید و لذت ببرید. هم سالمه هم بسیار خوشمزه هستش. خب اینم از مربای توت فرنگی ما. دوستان باور نمی‌کنید فوق‌العاده خوشمزه است و با خیال راحت میتونید بخورین چون سالم هم هستش. اینو من همه رو خودم صبحونه ها خواهم خورد، چون همونطور که گفتم خونه ما کسی درست یعنی مربا نمیخوره که من بخوام درست بکنم، ولی برای خودم هر چند وقت یک بار درست میکنم و چه بهتر که یه چیز سالم باشه. حتما درست کنید، لذت ببرید و کامنت بذارید که مرباتون به چه شکل در اومد.